از کلامهایشان اندرزهایشان به شما بگویم. این کتاب تحف العقول عن آل الرسول صلی الله علیه و آله و سلم نوشته مرحوم ابن شعبه که بسیار یک کتاب قیمتی از اندرزهای اهل بیت علیهم السلام. از اندرزهای حضرت امام عسکری علیه السلام اینم من لا تماری فیذهب بهاؤک. فرمودن که با مردم بله چی میگن گیر و دارگیرت چی به فارسی چی میگن؟ با مردم بله مجادله بیجا نکنید. مجادله روی حرفای اندک، حرفای بی ارزش مجادله نکنید. تو کردی من نکردم، تو چیکار کردی من چیکار کردم. این کار را بکنی قدر آدم، منزلت آدم، عزت آدم کم میشه. متوجه هستید؟ تو چیکار کردی من چیکار کردم. این کارا را نکنید. روی حرفای اندک کم ارزش با مردم گیرودار نکنید، یعنی مجادله نکنید. ولا تمازح فیجتر علیک. فرمودن که مزاح بیجا نکنید. مزاح بیجا نکنید که مردم بر شما بله جرأت پیدا میکنن. مردم بعد اون وقت قدرش بله احترامش وارد نمیکنن. من رضی بدون الشرف من المجلس لم یزل الله هو و ملائکته یصلون علیه حتی یقوم. هر کسی که در راضی بشه که پایین مجلس بنشینه، حالا مثلا مجالس بزرگ که میشه قرآن خوانی، ختم قرآن، فاتحه، درسته؟ اونجا مثلا آدمای توقع دارن که همیشه بالای مجلس بنشینن. پایین مجلس اصلا برای خودشان توهین میدانن. فرمود هر کسی که راضی بشود که در پایین مجلس بنشیند، بله این ملائکه، خداوند متعال و ملائکه بر او درود میفرستند تا زمانی که او بلند بشود. فرمودند که و من الفواقر التي تقسم الظهر جار ان رأى حسنة اطفأها و ان رأى سیئة افشاها. من الفواقر، از مصائب زندگی آدم اینه که آدم یک همسایه‌ای داشته باشه، یک همنشینی داشته باشه که اگر چیز خوب در آدم دید او را پنهان بکنم و اگر چیز یک اشتباهی از آدم دید او را افشا بکنم، او را علنی بکنم. این از مصائب آدم. درسته؟ شما مثلا با یک کسی همنشین میشی، همسایه میشی، از شما اگر خوبی دید او را جای نقل نمیکنه، هیچ اصلا منکر. اگر بدی دید اوه برایش وبسایت درست میکنه، برایش در هر جا نقل میکنه. بئس العبد عبد يكون ذا وجهين وذا لسانين يطري اخاه شاهدا و ياكله غائبا. بدترین انسان آن انسانیه که دو زبان داشته باشد، دو چهره داشته باشد، در برابر شما را بسیار تعریف بکنه و پشت سر شما غیبت شما را بکنه، بدی شما را ذکر کنه. ان اعطی حسده و ان ابتلی خانه. اگر به او مال، اگر کسی به شما مالی بدهد او حسد میکنه، بله حسد میکنه چرا به این مالی رسیده. و این ابتلی خانه، و اگر هم او را امتحان بکنید در امتحان همیشه خیانت میکند. فرمودن الغضب مفتاح کل شر. امام عسکری علیه السلام فرمودن که غضب نمودن بله این دروازه هر چیه، هر شری. آدم که غضبناک شد ناسزا میگوید، آدم که غضبناک شد سیلی میزند، آدم غضبناک شد کسی را میکشد. غضب چیه؟ غضب بسیار خطرناکه. در غضب آدم باید هیچ چیزی نگوید. فرمود اقل الناس راحتا الحقود. کسی که کینه دله او از همه مردم راحتی و آرامش کمه. کسی کینه در دلش میگیرد. یک کسی نسبت به یک کسی کینه گرفته دیگر او هیچ وقت تعامل ندارد که اون شخص موفق بشه، خوشحال بشه، سعادتمند بشه. یک کسی با او خود نیکی بکنه این بله زهرش میترکد که اگر یک شما به این کس نیکی بکنید، چون با او کینه‌اش را داره. خب این دیگر هیچ وقت آرامش نداره. درسته نه؟ فرمودن اورع الناس من وقف عند شبهه. اون کسی از همه ترس خدا بیشتر دارد که در اموری که مشکوکه اونا را مرتکب نشود. اموری که مشکوکه اونها مرتکب نشود. اعبد الناس من اقام الفرائض. از همه مردم عابدترین شخص آنه که واجبات را به جا بیاورد. ازهد الناس من ترک الحرام. زاهدترین مردم،
پارساترین مردم آن کسیه که حرام را ترک کند. اشد الناس اجتهادا من ترک الذنوب، اون کسی عبادتش از همه بیشتره، از همگی عبادت شدیدتر به جا می آورد که گناه انجام نمیده، از گناه دوری میکنه. خیلی خوب. این کتاب شریف احتجاج طبرسی رحمه الله هست، جزء اول. اینجا احادیث از امام عسکری علیه السلام نقل کرده. اشد الناس اشد من یتم الیتیم الذي انقطع عن امه و ابیه یتم یتیم انقطع عن امامه. میفرماید که دو تا یتیمه، یک یتیمیه که پدر و مادر ندارد، یکی هم یتیمی که دستش از امامش کوتاه است. کدام یتیمیش بدتره؟ فرمودند که امام حسن عسکری علیه السلام فرمودند اون کسی که پدرش از دنیا رفته، مادرش از دنیا رفته، اون هم یتیمه. اون کسی که امامش میخواد به امامش برسد، امامش رو پیدا نمیکند، اون هم یتیمه. یتیمی اون کسی که پدر و مادر ندارد، او یتیمیش خفیفه. اون کسی که دستش از امامش قطع شده، دستش به امامش نمیرسد، یتیمی او شدید. ولا یقدر علی الوصول الیه، این یتیمیه که میخواد به امامش برسد، نمیدانه منزل او کجاست، جایگاهش کجاست. ولا یدری کیف حکمه فيما یبتلا به من شرائع دینه، و نمیتواند از امامش بپرسد که فلان مسئله حکمش چیه، فلان مسئله جوابش چیه، فلان شبهه چی کار بکنم جوابش چیه. الا فمن کان من شیعتنا عالما بعلومنا، پس با خبر باشید هر کس از شیعیان ما که احادیث ما را بداند، روایات ما را بداند، حجج ما را بداند، راهنمایی های ما را بداند، و هذا الجاهل بشریعتنا المنقطع عن مشاهدتنا یتیم فی حجره، پس بداند که این کسی که این شیعه ناتوان که جاهله، دستش به امامش نمیرسد، شریعت را نمیداند، حجج را نمیداند، این یتیم است در دامن اون عالم، در دامن اون عالم. الا فمن هداه و ارشده و علمه شریعتنا کان معنا فی الرفیق الاعلی. هر کسی که این شیعه بیچاره را هدایت کند، ارشاد کند، علم ما یاد بدهد، شریعت ما یاد بدهد، حجج ما یاد بدهد، دفع شبهات از دل او بکند، با ما محشور می شود در عرش الهی، در بهشت الهی. امام حسن عسکری علیه السلام فرمودند که مولای عالم امیر المؤمنین علیه السلام فرمودند من کان من شیعتنا عالما بشریعتنا، هر کس از شیعیان ما که عالم بشود به احادیث ما، روایات ما، راه ما، منهج ما، کلامنا، فاخرج ضعفاء شیعتنا من ظلمت جهلهم الى نور العلم الذي حبوناه به. پس شیعیان کم علم ما را، شیعیان جاهل ما را، شیعیان که از دین ما کم خبر دارند، و اونها علم یاد بدهد، دین یاد بدهد، کلام اهل بیت علیهم السلام یاد بدهد، حجج اهل بیت علیهم السلام یاد بدهد. خب جاء یوم القیامت و علی رأسی تاج من نور یضیء لاهل جمیع العرصات، روز قیامت او محشور می شود و یک تاجی بر سر او هست که این تاج او درخشش دارد، برای تمام محشر می بینید که چه تاجیه، از خورشید بیشتر چی داره؟ درخشش داره. و حلة لا یقوم لاقل سلک منها الدنیا بحذافیرها، و یک لباس شاهانه، یک لباس بهشتی خدا بر تن او میدهد که یک نخ او، تمام دنیا به یک نخ او نمیارزد. تمام طلاهای دنیا، بانک های امریکا و چین و اروپا و ژاپن و عربستان سعودی را جمع بکنید، نمیتونه قیمت یک تار، یک نخ تار او را، لباس او را پرداخت کنه. ثم ینادی مناد، و بعد اون زمان یک منادی ندا میدهد یا عباد الله، ای مردم محشر، هذا عالم من تلامذة بعض علماء آل محمد علیهم السلام، این عالم یک کسیه که از احادیث اهل بیت علیهم السلام، از علوم اهل بیت علیهم السلام یک مطالبی را فرا گرفته. الا فمن اخرجه في الدنيا من حيرة جهلی فليتشبث بنوره ليخرجه من حيرة ظلمت هذه العرصات الى نزه الجنان. هر کسی را که در دنیا او هدایت کرده بیاید در کنار او بیسته، در پرتو نور او بیسته، که این عالم امروز او را از این سرگردانی های روز قیامت بیرون میکند، این عالم او را وارد بهشت میکند. و یخرج کل من کان علمه فی الدنیا خیر او فتح عن قلبه من الجهل قفلا او اوضح له عن شبهه. پس هر کسی که در دنیا از او خیر یاد گرفته، از قلب او شبهه را دور کرده،
از قلب او یک گرهی را باز کرده، او میاد در کنارش میایستد و همه اونها وارد بهشت میشن.